درود بر همه شما عزیزان. دوستان قرار شد همونجوری که بهتون قول دادیم پنل کامپوزیشن رو به صورت کامل توضیح بدیم. توی قسمت قبلی این منو این پایین رو توضیح داده بودیم. بذارید من یک کامپوزیشن جدید بسازم که اینا فعال بشن و خب قسمت های دیگه‌اش مونده. توی این قسمت قرار این منوی همبرگری که اینجاست رو به صورت کامل با هم دیگه داشته باشیم. فقط قبلش دوستان ویدیو رو حتما و خواهشاً از طریق یوتیوب ببینید. به هیچ عنوان ویدیو رو اول دانلود نکنید بعد برید نگاه کنید. این امتیاز منفی برای چنل ماست. برای ادامه داشتن ویدیوها لطفاً این کارو در حق ما بکنید. خب دوستان عزیزم، بریم بدون وقفه شروع کنیم به ضبط کردن. این کلوز پنل رو می‌بینید اینجا. خب برای بستن این پنله، چیز خاصی نیست. پنل رو می‌بند. آن داک پنل داره. این پنل از اینجا جدا میکنه. مثلا میگم الان ما یه پنل پریویو داریم اینجا، مثلا میتونیم بگیریم جدا کنیم بیاریم بندازیمش اینجا، این پنل پریویو رو بعد برگردونیم بگیم آقا بیا برو سر جات. خب اینا دقیقاً به همین شکل منتها زیاد دستکاریش کنیم همه چیو برای ما به هم میریزه. میخواین براتون تستش هم کنیم که خیالتون راحت بشه. این آن داک پنل رو که میزنید جدا میشه و عرض به حضورتون کنم که ریست تو سیو دیتا بزنی برمیگرده همه چی به حالت پیش‌فرض خودش. خب من برگردم روی پنل پراجکت، اینجا هم همینطور. خب کلوز آدر پنلینگ گروپ، من یک کامپوزیشن دیگه ایجاد میکنم، یه دونه دیگه هم ایجاد میکنم، اینم ست. خب نگاه کنید الان در حال حاضر من میرم توی مثلا میگم یکی از کامپوزیشن ها. خب بذارید اینها رو به ترتیب بازشون کنم. این شماره 2 رو بندازم اینجا، شماره 3 هم بندازم اینجا، همشون اینجا باشن. من الان روی شماره 2 هستم، درسته؟ کلیک سمت راست کنم، این الان این برای من فعال شد. کلوز آدر پنلینگ گروپ، بقیه رو برای من میبنده، فقط همین یه دونه خودم میمونه. برگردیم روی حالت دیفالت خودمون، همه چیو سریع به هم نریزیم. خب و خب اینم از این گزینه. گزینه بعدی پنل گروپ ستینگه. خب بذارید من این رو بیارم این کنار، این برای ضبط منه که شما نمیبینیدش، قطعا دارم جابجاش میکنم. اینم همین کارا رو میکنه، دقیقاً همین گزینه هاست، چیز اضافی نداره اینجا. خب و نیاز به توضیح بیشتر نداره. این گزینه ها چیزای مهمی نیستن واقعیتش، اینا فقط برای مدیریت کردن همین پنجره. این گزینه نوشته ویو آپشن. ویو آپشن یک قسمت کامل در موردش ضبط میکنیم به احتمال زیاد و توضیحش رو باید بهتون بدیم، ولی در این حد بدونید. بذارید من اینو بزنم کنسل کنم، کلیک کنم اینجا، بذارید من یک ببینم الان این دوتا رو ببندم، برم توی کامپوزیشن یکم، توی کامپوزیشن یک مثلا یک رکتانگل چیزی اینجا بسازم. خب اگر اینجا من بیام و توی ویو آپشن، بذارید همین الان توضیح کلی در موردش بدم که بدونید داستان از چه قراره. توی ویو آپشن اینجا هندلز رو خاموش کنم و اوکی کنم، این دستگیرهای برای من خاموش شد. این چیز خاص و عجیب غریبی نیست. قبلا هم مثلا با این گزینه این کارو میتونستیم انجام بدیم. الان از اینجا خاموش روشنش میکنیم، یا افکت کنترل ها یا ماسک ها و چیزهای دیگر رو میتونید از اینجا خاموش روشن کنید. این یک توضیح اجمالی که دیگه نیاز نباشه من بخوام براتون بگم یک قسمت جداگانه ضبط کنم. این کار اینو بهتون آموزش میدم، نیازم باشه اگرم نیاز بود توی کامنت ها برام بنویسید که یک قسمت براش ضبط کنم به صورت کامل دونه دونه بهتون توضیح بدم. گزینه بعدی گزینه کامپوزیشن ستینگ. خب این رو خب میبینید همین صفحه رو براتون باز میکنه. تنظیمات رو مثل قبل توی قسمت اول من اینو بهتون توضیح دادم. قسمت اول که نفکر کنم قسمت دوم یا سوم بود، مربوط به کامپوزیشن ستینگ و ایجاد اولین پروژه، میتونستین از اینجا کامل تنظیمات رو بررسی کنید و یک پروژه ایجاد کنید و از همینجا میتونید دوباره همین پروژه رو مدیریت کنید، ابعادش رو تغییر بدید، اون استارت فریمش رو تغییر بدید یا هر چیز دیگه ای رو میتونید از اینجا مدیریت کنید مجددا. اینا رو کامل بهتون توضیح دادم، نیاز به توضیح مجدد نیست اصلا. گزینه بعدی نوشته شو کامپوزیشن نویگیتور. خب ببینید شو کامپوزیشن نویگیتور رو که میزنی خب برای ساختار سلسله مراتبیشه. ببینید اینجا رو من اینو که بزنم اینجا میاد. خب ساختار سلسله مراتبی حالت یه فلو چارته. خب که اگر مثلا میگم ما 2 تا 3 تا کامپوزیشن داشته باشیم، همه چی اینا رو به ترتیب اینجا به صورت فلو چارت به ما نشون میده. حالا بذارید من یه دونه دیگه ایجاد کنم، کامپوزیشن نیو کامپوزیشن، این میشه شماره 2. بیاریم بذاریم یه گوشه این کنارا. الان مثلا من توی هر کدوم از اینا باشم، توی این دومی رو بندازم تو اولی من. خب الان اینجا برای من درستش نشون میده. میبینید
اینجا به صورت یه فلو چارت داره من نشونش میده دیگه. این یکی زیر مجموع این یکیه. گزینه های بعدیش هم به این صورتی که میگه لفت تو رایت باشه یا رایت تو لفت. این دیگه برای سلیقه خودتونه، بیفته سمت چپ چین یا راست چین باشه. خب یه گزینه دیگه داره اینجا نوشته enable frame blending. خب دوستان برای ویدیوهایی که یکم سرعتشون بالاتره این گزینه رو اگه فعال کنید باعث میشه که فریم‌ها با هم دیگه ترکیب بشن، یه مقدار سرعت رندر گرفتن هنگام پریویویی که الان داریم مشاهده میکنیم بره بالا. هیچ ربطی برای پریویو نهایی یا رندر نهایی که از پروژه میگیریم نداره. خب گزینه بعدی هم نوشته enable motion blur. enable motion blur هم که دیگه خودتون میدونید موشن بلر رو فعال میکنه دیگه. دیدید بعضی موقع یه چیزی دنباله داره، یه ستاره‌ای داره حرکت میکنه یا توپی داره با سرعت حرکت میکنه، احساس میکنه یه دنباله‌ای داره، اون دنباله ما بهش میگیم موشن بلر. از اینجا میتونید فعالش کنید یا غیر فعالش کنید، نیازی هم نداره اونجا رو دستکاری کنید. شما با این گزینه میبینید اینجا موشن بلره، همینو برای کنار هر لایه روشن کنید، برای همون لایه روشن میشه، نیازی نیست همه رو با هم دیگه اینجا روشن کنید و توصیه نمیکنم اصلا روشن بشه. خب گزینه بعدی ببینید شو 3D view label. ببینید دوستان اکثر مدرسا چیزی مثلا یه گزینه اینجا خاموشه یا مثلا همون گزینه‌های بالایی که خاموش بود نمیان دیگه به شما توضیح بدن، رد میکنن اینا رو. خب یعنی میگین خاموشه که دیگه بریم بعدی. خب ولی ما بهتون میگیم این گزینه برای نمایش دادن چیزای سه‌بعدی داخل صفحه ماست. چی یعنی؟ من میام اینجا یک چیزی که سه‌بعدیه، مثلا الان دوربینه. خب ما الان فایل سه‌بعدی نداریم، یه دوربین میزنیم، دوربین سه‌بعدیه. خب اوکی که بزنم، خب این اضافه شد. میبینید حالا اون گزینه هم روشنه. شو بزنی مثلا چیزایی که سه‌بعدی باشن نشون میده، نزنی هم که نشونش نمیده. به همین سادگی این گزینه فعال میشه گره. پس بدونید این گزینه برای اینیه که یه فایل 3D دارین و میخواید لیبلاشو نشون بده به شما یا نده، به همین سادگی. خب گزینه بعدی بذارید من اینو خاموشش کنم. میبینید اکتیو کامرا رو شما میبینید اینجا روشن، برش میدارم خاموش میشه. من این فایل سه‌بعدی رو پاکش کنم، دوربینم رو. گزینه بعدی ترانسپرنسی گریده. اینو یه بارم بهتون آموزش دادیم توی جلسه قبل دقیقاً. وقتی اینو بزنیم این رنگ بک‌گراند به این شکل در میاد. توی رندر نهایی تاثیر نداره، فقط اینجا برای پیشنمایشی که شما دارید مشاهدهش میکنید. پس این رو به دقت بهش توجه کنید، چه مشکی باشه چه هر رنگ دیگه ای باشه، مگر اینکه یک لایه ایجاد کرده باشه. این لایه رو نشون میده، ولی زیرش هر چیزی باشه، هر رنگی هم بذارید. مثلا بیایم داخل قسمت کامپوزیشن ستینگ، من اینو بذارم مثلا این رنگو بذارم چه میدونم قرمز. خب یه رنگ قرمز انتخاب کنم براش، اوکی رو بزنم، از اینجا بیام این ترانسپرنسی گرید رو خاموش کنم، این قرمز باشه. در نهایت من قرمز نمایش نمیده، اما مشکی رو نمایش میده. هیچی نیست انگار، یک فضای خالیه اینجا، فقط برای پیشنمایش الان خودمونه. خب گزینه بعدی کامپوزیشن فلو چارت. اینو من بزنم، اینو که میزنی همون فلو چارت اونجا، فقط یک مقدار اینجا به صورت عملی تر، به صورت فلو چارتی تر به شما نمایش میده که میتونید مدیریتشون کنید. اینا رو میبینید، اینا برای مدیریت کردن بهتره، اینه که هر کدوم زیر مجموعه کدومه و الی آخر که میتونید برید حالا مدیریتشون به صورت کامل انجام بدید. توی قسمت برای شما در مورد اینا توی پروژه صحبت میکنیم، نیازی نیست اینجا بسینیم کامل وقت بذاریم براشون. گزینه بعدی که باید به شما آموزش بدیم مینی فلو چارت. مینی فلو چارت همینه اصلا، یعنی فقط داریم نمیدونم این گزینه رو برای چی الکی اضافه میکنه، همینو بیا فقط اینجا نشونش میده. یعنی این چیزی که اینجاست تو یه لحظه میاره تو صفحه به شما نشون میده. مینی فلو چارت یک کار بسیار الکی و عبث. خب مینی فلو چارت هم که یادش گرفتیم. گزینه بعدی always preview this view. خب داستان اینو خوب دقت کنید دوستان. خب این گزینه میگه همیشه خب این پریویو رو اگر چند تا پریویو مختلف هم داشتیم و داریم روش کار میکنیم، پروژه نداریم که بهتون نشون بدم، توی پروژه حتما بهتون نشون میدم. اگر چند تا پریویو مختلف داشتیم، 4 قسمت شده بود صفحه، مثلا 4 قسمت شده بود، 2 قسمت شده بود، بیا و من هر کار دیگه توی هر صفحه دیگه انجام دادم توی این قسمت به من نمایشش بده، یعنی من توی این رو فقط فعال کردم. خب گزینه دیگه ای داره اینجا نوشته پریمری ویور. خب ببینید این فرقش چیه. خب فرقش اینه با گزینه قبلی، اون میگه توی این کامپو توی این پریویو نشونش بده، این یکی میگه نه اگه چند تا دوربین مختلف داشتم و دارم توی ویوهای مختلف با دوربینا کار میکنم، دوربین فعال من این باشه، پریمری ویور. خب
این یک تفاوتیه که حالا بهتره که بدونید. خب ولی خب در عمل زیاد با اینا ما الان کار نمی کنیم. توی مبحث حرفه‌ای یعنی شاید حداقل 40 قسمت 50 قسمت جلوتر وارد اینا بشیم، یعنی بخوایم چند دوربینه کار کنیم، بخوایم چند تا پریویو با هم دیگه کار کنیم و به این صورت. گزینه آخر پیکسل اسپکت راتیو کارکشن. اگر درست تلفظ کرده باشم، من همیشه توی ویدیوهای مختلف میگم آقا من انگلیسیم خوب نیست خورده نگیرید، اگر میدونید تلفظش رو برای من به فارسی بنویسید که اگر اشتباه کرده بودم. خب چی هست حالا این گزینه؟ یک استانداردی داریم به اسم مثلا میگم DVNTSC، خب که استانداردهای سینمایی یعنی. خب حالا میگم بر فرض واقعا همچین استاندارد داریم. خب دیدید یه حالت کشیده‌ای داره. من بذارید این رو بذارم روی این حالت، کامپوزیشن ستینگ رو بذارم روی این حالت، ببینیم کجاست NTSC، آیا پیداش میکنیم اینجا یا خیر. DVNTSC اینجا من نمیبینمش، ولی خب استانداردشو میتونید توی اینترنت پیدا کنید، خودتون بزنیدش. خب من حالا بر فرض اینو میزنم، یک چیز شبیه همینه حدوداً، حالا یک مقدار ابعاد فرق میکنه. توی صفحه سینما دیدینش، یه مقدار کشیده است این استانداردها، زیادم به تازگی حالا استفاده نمیشه، خیلی کمتر استفاده میشه این استانداردها. میگه توی حالت عادی من، یعنی کامپوزیشن ستینگ من که الان مثلا میگم 1980 در 700 مثلا 1920 در 1080 مثلا چی گفتم 1920 در 1080، خب بیا تصویر منو خب اگر اصلیش برای اون ابعاده جوری نمایش بده، خب که اگر توی پرده سینما میخوام نمایشش بدم، من الان توی این صفحه اونجوری ببینمش، به هم نریز منو. خب یعنی ابعادو الان بیا همون شکلی نشون بده. توی پروژه اینو به صورت عملی بهتون نشونش میدیم. این زیر مجموعه منوی همبرگری بود. چیز دیگه ای که بخوام بهتون توضیح بدم واقعا نمیمونه و توی جلسات آینده میریم سراغ یکم کارهای باحالتر، سراغ پلاگینا میریم، سراغ منوهای دیگه میریم و همه چی رو با هم دیگه تایملاین رو توضیح میدیم و کلا همه چی رو با هم دیگه بررسی میکنیم. دوستان لایک فراموش نشه، سابسکرایب فراموش نشه. ما هر روز ویدیو داریم، ویدیو جدید توی زمینه‌های مختلف، از افتر افکت گرفته تا موهو گرفته تا فتوشاپ گرفته و همه گزینه‌های دیگه‌ای که روی میز. دوستان عزیزم سابسکرایب و لایک فراموش نشه.